چطوری سید حسن؟ برای اولین بار که سید حسن رو دیدم نگاه معصومانه‌ای داشت که هنوزم خوب تو خاطرمه. زبونش خیلی مفهوم نبود و خیلی هم حرف نمیزد، اما چشماش اسرار قلب کوچیکش رو مدام فاش میکرد. از علاقش پرسیدم و توی جوابم گفت از او پرسیدم که سید حسن کدوم رو بیشتر از همه دوست داری؟ من امام حسین خیلی دوست دارم. حالا دوست دارم بدونید که 365 روزه که سید حسن رو میشناسم. خنده هاش، گریه هاش، همش رو دیدم، حرفاش رو شنیدم، اما هنوزم که هنوزه نظرم راجع به سید حسن تغییر نکرده. چشماش راز قلب کوچیکش رو بیان میکنه. تو این مدت از سید حسن خیلی چیزا یاد گرفتم، اما بزرگترین درسی که از اون گرفتم اینه که مثل سید حسن تک رنگ و حسینی باشیم. یا حق.